نوشیدن نور ناب کاریست شگفت. این پرسش را جواب کاریست شگفت. تو گونه یک شهید را بوسیدی، بوسیدن آفتاب کاریست شگفت. با عرض ادب و احترام به محضر همه عزاداران حسینی و با سپاس از برادر ارجمند جناب آقای دکتر ربانی که زیارت عاشورای عزیز رو با این سوزناکی و زیبایی قرائت کردن و هر شب ما بهره‌مند هستیم از نفس گرم ایشون. شعری رو راجع به حضرت رقیه تقدیم میکنم، سروده شاعر برجسته معاصر استاد افشین علا راجع به حضرت رقیه. گفتگویی هست بین پدر و دختر و در خلال این گفتگوی حضرت رقیه با حضرت زینب. امیدوارم که شنوندگان و بینندگان این برنامه بپسندند. دخترم، دختر 3 ساله من، در گلستان عمر لاله من، ای که دائم کنار بابایی همه شب غمگسار بابایی، ای که جانت به جان من بسته است، جان ما چون 2 حلقه پیوسته است، ای که از در چون میروم بیرون دیده پر اشک میکنی دل خون، لیلی مونس روان پدر، گل مأنوس با خزان پدر، دل چون شیشت قوی تر کن، غم این عشق معنوی تر کن، گر 2 روزی ز من جدا باشی بهتر آن است با خدا باشی، چون دلت تنگ شد برای پدر قربت اهل بیت یاد آور. اهل بیتی که بهر حلقه دین گوهری چون رقیه کرد می‌بینم، دختری از خیال نازکتر، از نسیم بهار چابکتر، دختری مثل تو 3 ساله ولی از بزرگان خاندان علی، دختری بیکرانه چون دریا، دامنش مثل دامن زهرا، پدر او حسین سبط رسول، دومین نور مرتضی و بتول. تو اگر دختر منی بابا، پاره پیکر منی بابا، بود او از تبار پیغمبر سرور کائنات را دختر، دختری بود از تو تنهاتر، از تو مظلومتر شکیباتر. تو اگر گاه گاه تنهایی بیقرار از فراق بابایی، تا بگویی کجاست بابایم زود پیش تو باز می آیم. او ولی هرچه گفت بابا کو، پدر من حسین زهرا کو، پاسخ این سؤال سیلی بود، صورتش زین جواب نیلی بود. پس نهاد از سر اصیلی و تب، سر به دامان عمه‌اش زینب. گفت عمه مگر چی میخواهم؟ من که غیر از پدر نمیخواهم. عمه جان من که حرف بد نزدم، حرف زشتی به هیچ حرف نزدم. خصم میخواست گوشواره اگر لاله هم از چه کرد پاره دیگر. من که جدم علی به وقت نماز داد انگشتری به اهل نیاز، مادرم فاطمه 3 لیل و نهار نان افطار خویش کردی سار، من خودم گوشواره میدادم دور با آن نابکار میدادم. عمه این ناسزا و همه چیز مادر ما ملت فاطمه نیست، پس بگو تازیانه کم بزنن. پس بگو تازیانه کم بزنن، دخترانم بزنن. پشتم از تازیانه خم شده است، مثل پهلوی مادرم شده است. گفته بودی که مادرم زهرا قامتی داشت مثل قد شما، صورتش را چو خسب خونین کرد
18 ساله بود و تمکین کرد. من ولی طفل کوچکم عمه، طاقتم نیست، کودکم عمه. بیش از این خست گر مرا بزنن قامتم چون نهار میشکنن. عمه جان و رقیه یاری کن، گر یتیمم یتیم داری کن، نیستم گر یتیم کو پدرم، تا ببینم سپید موی سرم. چون شنید این سخن حسین شهید، آهی از آن سر بریده کشید. از سر نیزه گشت ناله بلند، شد ز جا دختر 3 ساله بلند. گفت صوتی عظیم می آید، عطر یار از نسیم می آید. عمه بوی عزیز می شنوی؟ این صدا را تو نیز می شنوی؟ عمه این عطر بوی بابا بود، این صدا از گلوی بابا بود، پس چرا خود ز در نمی آید؟ جان به در شد، پدر نمی آید؟ چون به اینجا رسید صحبت طفل، دشمن آمد به قصد طاقت طفل. گفت این صبر را تمام کنید، قتل کردید قتل عام کنید. قتل 6 ماه پیشتان چو رواست، رحم بر دختر 3 ساله خطاست. سنگ را جانب سبو ببرید، آنچه خواهد به نزد او ببرید. حیله چون از بنی امیه رسید، وقت جان دادن رقیه رسید. تشت را پیش دختر آمد، از تمام پدر سر آوردن. من چه گویم تا آن زمان چه گذشت، که بر آن طفل ناگهان چه گذشت. شد بلند از دل خراب فغان، ناله برخاست از زمین و زمان. راز ناگفته‌اش چو افشا شد، کربلا پیش طفل احیا شد. گفت به به خوش آمدی پدرم، از چه رو دیر آمدی ببرم. تو کجا بود پدر خرابه کجا، عشق ما را کشانده تا به کجا. پس به دامن گذاشت آن سر را، آنچنانی که مادرش زهرا. بوسه زد بر جمال بی حدش، بر گلویی که بوسه زد جدش. بوسه بر ارغوان پژمرده، روی لبهای خیزران خورده. بوسه بر ابروان و دیده او، بوسه بر هر رگ بریده او. آنچنان زار ناله کرد و خروش، که سر از کف بداد طاقت و هوش. سر ببریده در فغان آمد، آهش از حلق بر زبان آمد. شاه خوبان به نور دیده خویش، بوسه زد با سر بریده خویش. با لب سرخگون چو لاله خود، بر جگرگوشه 3 ساله خود. کس ندانست تا دگر چه گذشت، بین آن دختر و پدر چه گذشت. اینقدر دانم آن 3 ساله نهال، میوه عمر داد بهر وصال. آن سر از کف نداد تا جان داد، دست بر سینه جان به جانم داد. دست بر سینه رفت تا بر دوست، تا بهشتی که مهر مادر اوست. رفت و این داغ همچنان باقیست، تا زمین گردد و زمان باقیست. هر کجا داغ دختر و پدریست، از رقیه در آن میان خبریست. شوکت و سرفرازیش نازم، ادب عشق بازیش نازم. دخترم دامن رقیه بگیر، توشه از خرمن رقیه بگیر. در جهان دوستدار زهرا باش، مایه افتخار بابا باش. صلوات نبی بفرمایید.